کفش، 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 بازم کفش و باز هم کفشای بیشتر. کفشا قراره ما رو جاهای زیادی ببرن. جاهای خوب، جاهای بد. بعضی وقتا هم کفشامون میتونن باعث بشن یه سری افراد بهمون علاقه پیدا بکنن. ولی کجای دنیا همچین اتفاقی میفته؟ تو روسیه. تو روسیه اتفاقای زیادی میفته. به نظر من ترسناکترین اتفاقات توی روسیه میفتن. از معلم مهربون و سخت‌کوش و دلسوزی بگیر که کل شهر عاشقش بودن و انقدر قبولش داشتن که چشم بسته بچه‌هاشون رو میسپردن دستش، تا شهرداری که سال 1974 بهش مدال افتخار داد، بهش لقب بهترین معلم اتحاد جماهیر شوروی رو داد. ولی چه اتفاقی این وسط میفته؟ قضیه اون کفشا چیه؟ چرا همون شهرداری که به این معلم لقب بهترین معلم رو داد چند سال بعد از کاری که کرده بود انقدر پشیمون شد که نتونست به زندگیش ادامه بده و خودکشی کرد؟ امروز میخوایم درباره پرونده آناتولی اسلیفکو صحبت کنیم. پرونده‌ای که قدمتش برمیگرده به سال 1938. خیلی قدیمیه. زیرخاکیه. ولی عکس و فیلم‌های خیلی زیادی ازش داریم. فیلم‌های انقدر ترسناک که شاید تا مدت‌ها توی ذهنتون بمونه و از ذهنتون پاک نشه. آناتولی اسلیفکو 28 دسامبر 1938 به دنیا میاد. توی ایزبرباش داغستان. البته قبل از اینکه آناتولی به دنیا بیاد، پدر و مادرش انقدر زندگیشون بد بود که مادرش میخواست آناتولی رو سقطش کنه. چند بار هم اقدام کرد، ولی ظاهرا آناتولی نمیخواست از دنیا بره. دوست داشت به دنیا بیاد و اتفاقات زیادی رو توی این دنیا تجربه بکنه. اونا 2 بچه بودن. تو بعضی منابع گفتن یه خواهر کوچیک‌تر از خودش داشته، تو بعضی منابع گفتن یه برادر بزرگتر از خودش داشته. خیلی این چیزا مهم نیست. ما فقط می‌خوایم درباره آناتولی صحبت بکنیم. ولی زندگی اونقدرام واسه آناتولی که انقدر دوست داشت بیاد توی این دنیا قشنگ پیش نرفت. وقتی که به دنیا اومد متوجه شد که چه اشتباهی کرده. توی یه خانواده‌ای که فقر موج میزد. انقدر فقیر بودن که پدر و مادر مرتب داشتن با هم دیگه دعوا میکردن. همه دعوا هم سر پول بود. یواش یواش بابای الکلی میشه. انقدر مشروب میخورد که دیگه حتی نمیتونست روی پاهاش وایسه. البته علت فقر خانواده شاید بشه گفت خیلی هم تقصیر پدر و مادر نبود. تو زمان تولد آناتولی، اوکراین درگیر قحطی ناشی از جمع‌آوری اجباری صنعت کشاورزی توسط جوزف استالین بود. برای همین داغستان با فقر و بیکاری خیلی شدیدی مواجه بود. یعنی به جز خانواده اسلیفکو، خیلی از خانواده‌های اون دوران درگیر فقر و نداری بودن. میگن آناتولی بچه خیلی باهوشی بوده، ولی اصلا وضعیت خوبی نداشت. به خاطر همون شرایطی که بهتون گفتم، کلا بچه خیلی ساکت و منزوی بود. از جمع فراری بود. دوست نداشت با بچهای پر سر صدا بگرده، دوست نداشت توی بازی‌های گروهی شرکت کنه. ترجیح میداد بشینه توی خونه، با وجود اینکه توی خونه همیشه دعوا بود. سرگرمی آناتولی خرگوشا بودن. خرگوشا رو خیلی دوست داشت. حتی بعضی وقتا خرگوشا رو پرورششون میداد. یعنی خرگوشای کوچولو موچولو رو می آورد، بزرگشون میکرد، اونا زاد و ولد میکردن، باز خرگوشهای بیشتر. ولی داستان اونجایی ترسناک میشه که آناتولی یه جایی به بعد خرگوشا رو میکشت. میکشتشون و بعدم میخوردشون. بیخوابی همیشه جزئی از زندگیش بود. از اون بیخوابیایی که شاید آدم بزرگا بیشتر تجربهش بکنن، ولی یه بچه توی اون سن به جز بیخوابی افسردگی خیلی شدیدی هم داشت. از دوران کودکیش جز جنگ و فقر و بی‌ثباتی و آوارگی و گرسنگی چیز زیادی یادش نمیاد. موقعی که اتحاد جماهیر شوروی به جنگ جهانی دوم رفت، پدر آناتولی هم به ارتش سرخ ملحق شد. خود آناتولی شاهد جنایت‌های خیلی زیادی به دست نازی‌ها بود. یکی از خاطرهایی که تا آخر عمرش هم هیچ وقت یادش نمیره این بود که آناتولی یه بار داشت توی یه خیابونی رد میشد که یه سرباز آلمانی به یه بچه شلیک میکنه. آناتولی قایم شد از ترس اینکه اون سرباز ببیندش و به اونم شلیک بکنه. ولی چیزی که توی ذهن آناتولی موند رفتار اون سرباز بود. سرباز بعد از اینکه با خونسردی به اون بچه شلیک کرد، با لباسهای خود همون بچه لکه‌های خونی که از بدن بچه روی نیمبوتاش پاشیده شده بود و پاک کرد. این صحنه تاثیر خیلی بدی روی آناتولی گذاشت. اتفاق بعدی سال 1943 افتاد، وقتی که نازی‌ها به خونه‌شون حمله کردن. اتفاق بعدی آوارگی آناتولی و 4 تا از دوستای همسن و سال خودش بود. آناتولی یادشه که داشت با دوستاش فرار میکرد. دنبال یه پناهگاه بودن. توی یه قبرستون داشتن دنبال یه جایی میگشتن که فقط بتونن بخوابن.
ولی دوستاش خیلی با معرفت نبودن. به خاطر اینکه آناتولی کلا خیلی ضعیف و لاغر بود، از طرفی به خاطر مسئله بیخوابی شبا نمیخوابید، کلا موقعی که داشت با دوستاش بدو میکرد دنبال یه جایی بگرده یکم کم آورد. خیلی جون نداشت پا به پاشون بره. برای همین دوستاش ولش کردن. به یه آدم ضعیف هیچ احتیاجی نداشتن. آناتولی همجور توی خیابون واسه خودش میگشت. آواره بود. تا اینکه یه جایی رو پیدا کرد. احساس کرد که اونجا جای مناسبیه. میتونه حداقل اونجا بمونه تا سربازای نازی پیداش نکنن. ولی موقعی که رسید اونجا، موقعی که نشست سر جاش، چشمش به آسفالت اونجا افتاد. دید که تیکه تیکه های جسد یه زن و یه اسب همین جوری مثل برگای درخت کف خیابون ریخته. یکی دیگه از خاطرات آناتولی مربوط میشه به یکی از معدود دفعاتی که بازی گروهی با دوستاش انجام داد. شاید بشه گفت اتفاقی که اون روز افتاد باعث شد که اصلا دیگه تمایلی نداشته باشه با دوستاش بازی بکنه. اونا توی بازی داشتن یعنی ادای سربازا رو در می آوردن. یعنی الان میدون جنگه و دو گروه شده بودن و یعنی داشتن با هم دیگه مبارزه میکردن. به اصطلاح خودشون داشتن یه بازی پارتیزانی انجام میدادن. بعد به روش پارتیزانا یکی از بچه‌ها رو حلق‌آویز کردن. نه اینکه واقعا بخوان بکشنش، ولی خب حلق‌آویزش کردن. اون بچه آناتولی بود. آناتولی به موقع تونست خودش رو نجات بده، ولی اون خاطره همیشه توی ذهنش موند. خاطره حلق‌آویز شدن به روش پارتیزان. با وجود هوش زیاد، ولی آناتولی توی مدرسه درسش اصلا خوب نبود. به خاطر اینکه تمرکز نداشت. سر کلاس که مینشست فقط فکر میکرد، رویا پردازی میکرد. اصلا توی زمان حال نبود. همش داشت به آینده فکر میکرد، اینکه بعدن چی میشه، جنگ که تموم بشه چه اتفاقی میفته. نمراتش روز به روز بدتر میشد. ولی خب از طرفی موقعی که به سن بلوغ رسید متوجه شد که گرایشات جنسیش کم کم داره شروع میشه. همون موقع بود که متوجه شد که تمایلش به جنس موافق خودشه. به پسرها تمایل داشت. ولی از یه طرف دیگه هم متوجه شد که اختلال نوز داره. همین دوتا مسئله باعث شد که انقدر از خودش خجالت بکشه که هیچ وقت دلش نخواست درباره مسائل جنسیش با کسی صحبت کنه. نه دوست، نه خانواده. از اونجایی که از دوران کودکی و خانواده و دوست و آشنا و اینا از هیچ کدوم خاطره خوبی تا الان نداشت، واسه اینکه همه چی رو فراموش کنه تصمیم گرفت که یه شروع جدید رو تجربه کنه. سال 1956 واسه بورسیه تحصیلی دانشگاه دولتی مسکو درخواست داد. ولی خب از اونجایی که گفتم توی مدرسه اصلا عملکرد خوبی نداشت، درخواستش رد شد. برای همینم تصمیم گرفت که به ارتش ملحق بشه. خدمت اجباری آناتولی تو خاور دور روسیه شروع شد، ولی اونجا اوضاع بدتر شد. تا الان متوجه شدیم که آناتولی همچین شخصیت قوی نداره. آدم ترسویی بود، آدم مطیعی بود. هر کی هر چی بهش میگفت چشم. توی سربازی خودمون تو خاطرات دور و بریامون شنیدیم که معمولا اینجور افراد بهشون خیلی حرف میزنن، مسخرهشون میکنن، بهشون میگن عروس پادگان. از جایی هم که خب آناتولی هیچ گرایشی به خانوما نداشت، کم کم بقیه داشتن متوجه میشدن. برای همینم خیلی اذیتش میکردن و دستش مینداختن. ولی خب نظر هم خدمتیاش و دوستاش خیلی اون لحظه مهم نبود. موافقاش بالاخره به این نتیجه رسیدن که آناتولی اصلا به درد خدمت نمیخوره. برای همینم از اونجا اخراجش کردن. تو سال 1961 از ایزبرباش رفت به استاوروپول، اگر اسمشو درست گفته باشم. اونجا به عنوان مهندس تلفن کار میکرد. همونطور که گفتم بعضی منابع گفتن یه برادر داشته، بعضی گفتن خواهر داشته. حالا خیلی مهم نیست، ولی طبق چیزایی که من خوندم توی چند تا از منابع اکثرا گفته بودن که یه خواهر داشته. موقعی که میره به استاوروپول چند وقت بعدش هم خواهرش میره اونجا. خواهرش هم اونجا یه خونه واسه خودش میگیره، توی یه کارخونه محلی مشغول به کار میشه. یه مدت که میگذره یکم واسه داداشش ناراحت میشه. میبینه که داداشش نه زن داره، نه دوست دختر داره، اصلا هیچ تمایلی انگار به خانوما نداره. پیش خودش فکر میکنه که شاید داداشش خجالتیه، شاید هنوز نتونسته کسی رو پیدا کنه. برای همین تصمیم میگیره که خودش دست به کار شه. برای همین داداشش رو با یکی از همکاراش به اسم لودمیلا آشنا میکنه. لودمیلا دختر خیلی خوبی بود. موقعی که با آناتولی آشنا میشه با هم دیگه اول خب دوست بودن، یه مدت بیرون میرفتن این ور اون ور. لودمیلا میدید که نه قرار اول، نه قرار دوم، سوم، چهارم، حتی قرار دهم هم نه. اصلا آناتولی بهش دست نمیزد. یعنی نه بوسش میکرد، نه بغلش میکرد، هیچی. انگار که کلا اصلا هیچ حسی نداشت. ولی خیلی جالبه، بعضیا دیدگاهشون میتونه مثل لودمیلا باشه، بعضیا هم دیدگاه متفاوتی میتونن داشته باشن. همه ممکنه که شک کنن، بگن نکنه این آدم کلا به زن تمایل نداره یا به من تمایل نداره. ولی لودمیلا برعکس از این اتفاق خیلی خوشحال بود.
با خودش فکر میکرد که چقدر این پسر سالمیه، چقدر نجیبه که پا از گلیمشون برتر نمیذاره. شاید اصلا قصدش جدیه که این کارا رو انجام نمیده. همینم بود. آناتولی بعد از چند وقت از لودمیلا خواستگاری کرد. یه عروسی خیلی مختصر گرفتن و زندگی مشترکشون رو شروع کردن. بعد از ازدواجشون رفتن شهر نوینومیسک. اونجا یه خونه گرفتن و زندگیشون شروع شد، اما دقیقا میشه گفت از اولین رابطه جنسیشون بود که لودمیلا یکم ترسید، به خاطر اینکه دید واقعا حتی الان هم که با هم ازدواج کرده بودن آناتولی هیچ تمایل جنسی به لودمیلا نداشت. همچنان هم خب ضعیف بود توی این حرکت، نمیتونست درست کارش رو انجام بده. همینطور اختلال نوز هم که داشت باعث شده بود که حتی رابطه جنسی هم اگر داشتن خیلی سریع تموم بشه. خب لودمیلا شکایت نمیکرد، ولی خود آناتولی واقعا ناراحت بود. واسه همینم تصمیم گرفت که بره پیش یه پزشک و درمان بشه. آناتولی داشت جلسات درمانیشو میرفت، اون پزشکم اوایل بهش دارو داد. حتی واقعا چقدر بده ها اون دوران علم پزشکی زیاد خوب نبوده، یعنی خیلی ضعیف بوده. اوایل بهش میگن که تو فقط خسته ای، تو فقط باید مثلا اگر امروز میخوای رابطه جنسی داشته باشی از قبل حسابی استراحت کرده باشی. اختلال نوزت به خاطر اینکه تو استراحت کافی نداری، به خاطر همون بیخوابیته. ولی خب قضیه اصلا اینجوری نبود. آناتولی جلساتش رو همینجور میرفت تا اینکه جلسه سوم چهارمش بود. موقعی که داشت با دکترش صحبت میکرد، یکی از دستیارای دکتر که اتفاقا توی همون اتاق بود، بعد از شنیدن حرفای آناتولی یهو پوزخند میزنه. حالا خدا میدونه اون شاید اون به یه چیز دیگه پوزخند زده، ولی آناتولی خیلی ناراحت میشه. انقدر خجالت زده میشه که تصمیم میگیره دیگه به پزشکش مراجعه نکنه و درمانش رو متوقف کنه. که جا داره اینجا بگم اگر واقعا اون دستیار پزشک به حرفای آناتولی خندیده، میتونم بگم که شاید یکی از مسببین اتفاقاتیه که بعدا قراره بیفته. شاید اگر آناتولی درمانش رو ادامه میداد و درمان میشد، شاید جلوی بعضی از اتفاقات گرفته میشد. یه چیزی که خیلی عجیبه اینه که آناتولی و لودمیلا تو کل 17 سال زندگی مشترکشون بیشتر از 10 بار رابطه جنسی نداشتن، که بعد از تولد بچه دومشون کلا رابطه‌های جنسیشون متوقف شد و دیگه هیچ وقت با هم رابطه نداشتن. سال 1961 نقطه عطف ماجرای امروزمونه. آناتولی داشت از کنار خیابون رد میشد که یه موتورسوار مست به چند تا عابر پیاده برخورد میکنه. توی اون عابرای پیاده یه پسر نوجوانم بود، یه پسر حدوداً 12-13 ساله که یه یونیفرم مخصوص باشگاه نوجوانان تنش بود با کفشای مشکی پاش بود. موتورسوار انقدر بدجور به اون پسر بچه برخورد میکنه که پسر بچه میمونه زیر موتور. آمبولانس خبر میکنن. تا موقعی که اورژانس برسه آناتولی محو اون پسر بچه بود، به دلایلی که هیچ وقت نمیتونست توضیحش بده. این صحنه واسش خیلی هیجان انگیز بود. از نظر جنسی انگار برانگیخته شده بود. برای همینم حتی موقعی که اورژانس هم رسید، موقعی که داشتن تلاش میکردن پسر بچه رو از زیر موتور بکشن بیرون، با وجود اینکه دیگه پسر بچه متاسفانه تموم کرده بود، ولی آناتولی نشسته بود همونجا، نشسته بود توی یه ایستگاه اتوبوس، زل زده بود به پسر بچه. خیلی از آبرایی که اونجا بودن و دیدنش و بعدها درباره اون صحنه صحبت کردن میگفتن انگار آناتولی مسخ شده بود، انگار هیپنوتیزم شده بود. یعنی حتی بعضی صداش میکردن، مثلا میگفتن آقا از سر رو برو کنار، ولی از جاش تکون نمیخورده. نشسته بود و زل زده بود به پسر بچه. هیچ کس هم خبر نداشت که آناتولی نه تنها با دیدن این صحنه تحریک جنسی شده، بلکه همونجا و همون لحظه به اورگاسم هم رسیده. آناتولی توی توصیف اون صحنه میگه بوی بنزین و آتیش تو هوا نفوذ کرده بود و باعث تشنج پسر بچه حین مرگش شد. پسر لباس فرم باشگاه نوجوانان تنش بود. درموندگیش منو به وجد آورد. من از اینکه بعد دوران کودکی پردرد و رنجم همچین حسی داشتم و هر بار که اون از عذاب فریاد میزد بیشتر هیجان زده میشدم. اون لحظه به جز اون پسر انگار از کل دنیا غافل شده بودم. وقتی آناتولی نشسته بود اونجا و به دردی که اون بچه داشت میکشید فکر میکرد، احساس شادی کرد، احساس قدرت کرد. تا اون لحظه تمام تمایلات جنسیشو سرکوب کرده بود. یعنی رفته بود ازدواج کرده بود، به هر شکلی که بود داشت سعی میکرد که بتونه با همسرش رابطه داشته باشه. به اینکه به پسرها تمایل داره سعی میکرد فکر نکنه، ولی صحنه تصادف موتورسواری باعث شد که تصمیم بگیره تمایلاتش رو دیگه سرکوب نکنه و برعکس انگار دوباره فانتزیاش توی وجودش زنده شده بود.
اگر یادتون باشه درباره اون سرباز آلمانی گفتم که به اون بچه شلیک میکنه و بعدم با لباس اون بچه لکه های خون اون بچه رو از روی کفشش پاک میکنه. اون صحنه برای آناتولی صحنه خیلی ترسناکی بود، ولی بعدها با دیدن اون صحنه خیلی فکر میکرد. بعضی وقتا توی خیالاتش یاد کفشای اون سرباز میافتاد. شاید از دید ما چیز عجیبی باشه، ولی با تصور کردن اون صحنه حتی بعضی وقتا خودارضایی میکرد. ولی خب از بعد ازدواجش تمام اون حسا رو سر کرده بود از بین ببره، سر کرده بود فراموش کنه. اما الان بعد از دیدن تصادف دوباره یاد اون کفشا افتاد. لحظه‌ای هم که روی زمین نشسته بود و داشت به پسر بچه نگاه میکرد، زل زده بود به کفشای بچه. از بعد اون اتفاق آناتولی بارها و بارها اون صحنه رو توی ذهنش تجسم کرد، مخصوصا کفشای اون بچه رو، و هر بار با تصور کفشای اون پسر بچه به شکل‌های مختلف توی ذهن خودش خودارضایی انجام میداد. از بعد اون تصادف آناتولی به این نتیجه رسید که تمایل خیلی شدیدی به برقراری رابطه جنسی با پسرها داره، مخصوصا پسرهای کم سن و سال. از بعد دیدن اون پسر توی اون سن دقیقاً به بچه‌های توی اون سن علاقه پیدا کرده بود. برای همین کم کم توی فعالیت‌های مختلف شهر شرکت می‌کرد. میرفت توی مدارس بازدید می‌کرد. توی فعالیت‌های گروهی که پسرها مخصوصا توش عضو بودن میرفت شرکت می‌کرد. با بچه‌های محله مثلا میرفت فوتبال بازی می‌کرد. همیشه هم جایی بود که پسرا باشن. یعنی شعارش و ادعاش این بود که من بچه‌ها رو دوست دارم، میخوام به رشد بچه‌ها، به رشد دانش آموزا کمک کنم، ولی در واقع همیشه دور و بر پسرا میپلکید. انقدر که این فعالیت‌ها رو انجام داد که دیگه همه شهر میشناختنش. همه هم خوششون میومد ازش، میدیدن که چقدر داره تلاش میکنه. کاملا مجانی بدون اینکه چش داشته باشه ظاهرا. پسرا رو برمی داشت میبرد کوه، پیاده روی، همه هم واقعا دوستش داشتن. کم کم انقدر معروف شد که کشورهای مختلف سفر کرد، بلژیک، ژاپن. اونجا هم توی همچین فعالیت‌های شرکت میکرد و کم کم آناتولی و همسرش رو همه داشتن میشناختن. با وجود اینکه گفتم دیگه ارتباط جنسی بینشون نبود، نه لودمیلا دوست داشت با آناتولی زندگی کنه، نه آناتولی دوست داشت با اون زندگی کنه. ولی حالا ما از لودمیلا خبر نداریم، اما آناتولی دوست نداشت که از لودمیلا جدا بشه. ازدواجش با لودمیلا میتونست پوشش خوبی باشه واسش، که هیچکس حتی فکرش هم نکنه که در واقع توی ذهن آناتولی چی داره میگذره و در واقع چه حسی نسبت به پسر بچه ها داره. کم کم آناتولی انقدر توی شهر شناخته شد که تونست یه باشگاه نوجوانان تأسیس بکنه. این باشگاه یه چیزی هم تو مایه‌های کانون فکری کودکان و نوجوان خودمون که خیلی کارا بچه‌ها اونجا انجام میدن، از کتاب خوندن بگیر تا فعالیت‌های ورزشی و اینجور چیزا، این باشگاه‌ها هم یه چیزی تو همون مایه‌ها بودن. خیلی از بچه‌ها اونجا ثبت نام می‌کردن واسه فعالیت‌های ورزشی، فعالیت‌های گروهی، کتابخونی، درست کردن کاردستی و اینجور چیزا. اما هدف آناتولی از تأسیس اون باشگاه نزدیک شدن به پسر بچه‌ها و جلب اعتمادشون بود، نه اینکه بخواد بهشون کمک بکنه تا این کارا رو انجام بدن. این باشگاه 1 سال بعد از افتتاح آتیش گرفت. کسی دقیقا نمیدونه که چی باعث شده یا کی باعث شده، ولی خیلی ها میگن به احتمال خیلی زیاد یکی از بچهای باشگاه که آناتولی سعی کرده بهش تعرض جنسی بکنه این کار انجام داده. ولی همچنان کسی واقعا نمیدونه که کی آتیشش زده. به هر حال 1 سال بعد آناتولی دوباره یه باشگاه جدید تأسیس میکنه. اسم باشگاه دومو میذاره چرگید. چرگید معنی تحت اللفظی خاصی نداره، ولی اونجور که من متوجه شدم به معنی فراتر از کوه‌ها، فراتر از رودخانه‌ها، یه همچین معنی داره. باشگاه چرگید 4 کیلومتر تا خونش فاصله داشت، یعنی خیلی نزدیک بود. برای همین بیشتر از این که آناتولی توی خونش باشه، توی باشگاه میتونستی پیداش کنی. فعالیتایی که توی اون باشگاه انجام میشد اصلا شک برانگیز نبود. والدین بچه‌ها با خیال راحت هر از گاهی به صورت کاملا تصادفی میمدن توی باشگاه و به بچه‌هاشون سر میزدن. تنها چیزی هم که میدیدن یه معلم خیلی مهربون و مسئولیت پذیر بود که با این بچه‌ها فوتبال بازی میکرد، پا به پاشون این ور اون ور میرفت، بهشون کمک میکرد، حتی بعضی وقتا بهشون مشاوره میداد. یعنی بچه‌ها از این چیزی ناراحت بودن بهش اعتماد میکردن. آناتولی هم خیلی راهنماییشون میکرد. والدین بچه‌ها میدیدن که بچه‌هاشون توی اون سن و سال به جای اینکه سمت خلاف برن، سمت مثلا سیگار و الکل و اینجور چیزا برن، تمام فکر و ذکرشون این بود که برن توی باشگاه و کنار استادشون باشن. برای همینم واقعا آناتولی رو دوستش داشتن. میشه تقریبا گفت ستایشش میکردن. کم کم آناتولی به بچه‌ها گفت که میخوام ببرمتون اردوهای مثلا تپه‌نوردی، کوهنوردی،
حتی بعضی وقتا پیاده روی که تمام این اردوها هم خب چند روز طول میکشید. والدین بچه‌ها به راحتی قبول میکردن چون رفتار آناتولی رو دیده بودن. هیچ وقت هم بچه‌هاشون مشکلی باهاش نداشتن. برای هم کم کم آناتولی اجازه بچه‌ها رو میگرفت. روزها و هفته‌ها بچه‌ها رو با خودش این ور اون ور می‌برد و هیچ کس هم نمیدونست که قراره چه اتفاقی به زودی بیفته. درباره فعالیت‌های آناتولی و باشگاهش کلی مقاله چاپ کردن. توی خیلی از کانال‌های رادیویی درباره‌اش صحبت می‌کردن. حتی بعضی از شبکه‌های تلویزیونی اومدن و باهاش مصاحبه کردن. آناتولی توی مصاحبه‌هاش از مقامات محلی حزب کمونیست به خاطر تلاش‌های مداومشون واسه آموزش، سرگرمی و پرورش نوجوانا و جوانای نوینومیسک تقدیر کرد. جون 1963 رسید و تا اون موقع بچه‌ها هیچ اتفاق بدی واسهشون نیفتاده بود. ولی خب آناتولی دید که بالاخره اونقدری اعتماد بچه‌ها رو جلب کرده تا بالاخره نقشه‌هاشو روی اون بچه‌ها پیاده بکنه. آناتولی خیلی فکر میکرد. از اونجایی که بهتون گفتم واقعا باهوش بود، بالاخره یه فکر خیلی خوب به ذهنش رسید. تصمیم گرفت که یه روشی رو اختراع بکنه که بتونه تمام فانتزیا و اون چیزایی که توی ذهنش بود رو به راحتی روی اون بچه‌ها پیاده بکنه. متد آناتولی اینجوری بود که هر از چند با یکی از پسر بچه‌های باشگاه صمیمی میشد. مابقی رو مثلا یه جورایی میذاش کنار، زوم میکرد روی اون بچه، یعنی به اون بیشتر از همه میرسید. بعض وقتا به اون بچه هدیه میداد. بچه‌هایی که توی باشگاه عضو بودن از 11 سال تا 17 سال بودن، یعنی بیشتر از 17 سال اصلا توی اون باشگاه نبود. اکثرا هم بچه‌های کوچولو موچولو بودن، یعنی از نظر قدی و از نظر قامتی بچه‌های ریزه میزه‌ای بودن. آناتولی معمولا سمت بچه‌های قد بلند یا درشت نمیرفت. میرفت سمت پسر بچه‌های 10-11 ساله. باشون پر رفاقت میریخت، باشون صمیمی میشد. اون بچه 11 ساله معمولا یکی از جمله بچه‌هایی بود که از قد و قوارش ناراضی بود. به استادش شکایت میکرد که دوست دارم قد بلند شم، دوست دارم زودتر بزرگ شم، رشد کنم. آناتولی هم بهش میگفت که من میتونم این کاری بکنم که زودتر قدت بلند شه. من به تو کمک میکنم و تو هم باید به من کمک کنی. به تمام اون بچه‌ها میگفت که من دارم مستند درست میکنم، دارم یه فیلم درباره جنگ جهانی دوم میسازم. بهشون گفته بود که هم دارم فیلم میسازم هم کتاب مینویسم. آناتولی یه دونه دوربین داشت که توی همین فعالیتایی که انجام داده بود یه نفر بهش هدیه داده بود واسه قدردانی. بعضی وقتا دوربینشو برمی داشت جوری که مردم ببیننش، میرفت توی خیابون و از همه چی فیلم برداری میکرد. خودش هم یه شایعه‌ای درست کرده بود بین همه که آناتولی مستندسازه. به صورت خیلی دلی داره یه سری فیلم درست میکنه، فیلم‌های کاملا رایگان داره درست میکنه، میخواد که مثلا درآمد اون فیلم‌ها رو صرف امور خیریه بکنه. همه این شایعه‌ها رو خودش رو انداخته بود. بعد به همه هم گفته بود که موضوع اون فیلم‌ها همش درباره جنگ جهانی دومه. به پسر بچه‌ها میگفت که من یه سری تمرینات کششی میخوام بهتون بدم که به کمک اون تمرینا میتونید زودتر رشد کنید. باعث میشه که یه جورایی ستون فقراتتون کش بیاد، باعث تحریک هورمون رشد توی بدنتون میشه و زودتر قدتون بلند میشه. حالا چه سودی این وسط واسه آناتولی داشت؟ به خاطر اینکه داشت مستند تهیه میکرد و کتاب مینوشت، احتیاج به یه سری عکس داشت. پس چیکار میکرد؟ یه دونه یونیفرم تن اون بچه میکرد، همون بچه‌ای که گل سرسبد بچه‌ها میشد، همون بچه‌ای که میشد رفیق صمیمیش. یه جا کفش پاش میکرد، دقیقاً لباسایی که تن اون بچه‌ای که سال 1961 دیده بود، همون بچه‌ای که تو تصادف زیر موتور مونده بود، همون شکلی بچه رو درست میکرد. بعد بچه رو حلق‌آویز میکرد. البته نه اینکه بخواد بچه رو بکشه. یه جورایی به بچه میگفت که من دارم یه صحنه اعدام پارتیزانی رو شبیه سازی میکنم. از تو یه عکس میگیرم، هم باعث میشه که هورمون رشدت تحریک بشه، ستون فقراتت کش بیاد. ممکنه بیهوش بشی ولی خیالت راحت باشه، بعدش به هوش میای. هم من عکسامو میگیرم. تازه ممکنه به زودی تو یه ستاره بشی، ممکنه که بازیگر بشی. بچه 11 ساله به نظر من خیلی پاکتر و کوچیکتر از اونیه که بتونه به عمق ماجرا فکر کنه، به قسمت منفیش فکر بکنه. مخصوصا پسر بچه‌ها که همیشه دوست دارن قهرمان باشن، با این حرفا اون بچه‌ها به راحتی گول می‌خوردن. این وسطا آناتولی به خیلی از بچه‌ها خب پیشنهاد داد، یعنی اعتماد بچه‌ها رو جلب می‌کرد، بهش پیشنهاد میداد که توی این آزمایش‌ها شرکت کنه. بعضی از بچه‌ها میگفتن نه. درخواستش رو رد می‌کردن. آناتولی اصلاً اصرار نمی‌کرد. به خواستشون احترام می‌ذاشت. به خاطر اینکه اگر اصرار میکرد ممکن بود که اون بچه بره به پدر مادرش بگه و شک برانگیز باشه. قبل از هر آزمایش صحنه حلق‌آویز شدن رو با قربانیش تمرین میکرد
که هم بچه اعتماد به نفسش بره بالا، آمادگی بیشتری داشته باشه. یعنی جوری صحنه سازی میکرد که یعنی انگار اون بچه قراره بازیگری کنه، انگار قراره توی یه فیلم بازی کنه، انگار داشتن با یه تیر چند تا نشون میزدن. بعد از اینکه تمرین رو انجام میداد به اون بچه وعده وعید میداد که البته به وعده‌هاش هم عمل میکرد. بعد از اینکه کار تموم میشد به اون بچه هدیه میداد، بهش آب نبات میداد و خب کدوم بچه یکی از این چیزا بعدش بیاد. قبل از انجام هر آزمایش کفشای بچه رو حسابی واکس میزد. کفشا واسه آناتولی از همه چیز مهمتر بودن. برای اینکه بچه موقع انجام آزمایش استفراغ نکنه، آناتولی بهشون میگفت قبل از آزمایش تا چند ساعت قبلتر از آزمایش غذا نخورن، که وقتی که طناب میندازه دور گردنشون یه وقت بالا نیارن. وقتی بچه از طریق استنشاق اتر بیهوش میشد، آناتولی طناب دارو مینداخت دور گردنش. بچه بیهوش میشد، آناتولی بدنش رو نوازش میکرد، بدن رو توی پوزیشن‌های مختلف قرار میداد، نگاهش میکرد و با دیدن بچه و با تصورات خودش خودارضایی انجام میداد. و معمولا هم دست آخر روی کفشای پسر بچه خودش رو ارضا میکرد. کل پروسه توی دوربین آناتولی ضبط میشد، هم عکس هم فیلم. آناتولی با اون فیلم‌ها و اون عکس‌ها زندگی میکرد. همیشه فانتزیای جنسیش رو با دیدن اون فیلم‌ها زنده میکرد. همونطوری که گفتم خودش شایعه کرده بود که داره مستند درست میکنه. برای همین والدین بچه‌ها اصلا شک نکردن. مخصوصا وقتی میدیدن بچه‌هاشون خوشحالن، راضی‌ان. حتی بچه‌ها به والدینشون میگفتن، نه که با جزئیات بگن که چه اتفاقی میفته، میگفتن که آره ما مثل حالت نمادین یه فیلمایی بازی میکنیم، میریم بالای یه جایگاهی ادای دار زده شدن رو در میاریم. به والدینشون نمیگفتن که بیهوش میشن، چون اصلا بعضیشون متوجه نمیشدن که بیهوش شدن. والدینشون هم اتفاقا خوشحال میشدن از اینکه بچه‌هاشون ممکنه به زودی بازیگر بشن. حتی آناتولی موفق شد که اعتماد بعضی از بچه‌ها رو به قدری به دست بیاره که اونا اصلا کلا به خانواده‌هاشون هیچی درباره این آزمایش‌ها نمیگفتن. با خودش برشون میداشت، میبردشون توی خونه‌های روستایی خارج از شهر، توی خونه‌های متروکه این آزمایش‌ها رو انجام میدادن و اونجا فیلم برداری میکرد از بچه‌ها. طی 22 سال آینده آناتولی موفق شد 43 تا بچه رو راضی کنه که این آزمایش‌ها رو انجام بدن. 36 موردش با موفقیت انجام شد. موفقیت از این بابت که بعد از اینکه بچه رو بیگوش میکرد احیاش میکرد، اون بچه معمولاً حافظش انگار پاک میشد، انگار حافظش دچار مشکل میشد. بعد اینکه به هوش میومد خیلی یادش نمیومد که چه اتفاقاتی افتاده. ولی متاسفانه توی 7 مورد اتفاقات خیلی خوبی نیفتاد. 7 تا از قربانی‌ها بعد از بیهوش شدن ظاهراً اونقدر طول کشیده، اونقدر اون کارهای آناتولی طول کشیده که حواسش پرت شده و یادش رفته بچه‌ها رو احیا بکنه. 7 تاشون متاسفانه دیر احیا شدن، یعنی در واقع اصلا میشه گفت احیا نشدن و از دنیا رفتن. اون 7 نفر به دست آناتولی بعد از اینکه کشته شدن جسدشون مسله شد. روی بقایای جسدشون و روی لباساشون آناتولی بنزین ریخت و آتیششون زد. بعدم بقایا رو میرفت مینداخت توی رودخونه. تمام این لحظه ها رو هم خب ثبت میکرد، هم عکس هم فیلم. جزئیاتشون رو هم تمام و کمال توی دفتر خاطراتش مینوشت. دلیل این که روشون بنزین میریخت، آتیششون میزد، فقط این نبود که میخواست شواهد رو از بین ببره. بزرگترین دلیلش این بود که چون داشت همچنان با خاطرات سال 1961 و اون تصادف رانندگی زندگی میکرد، انگار داشت داستان رو ادامه میداد. میخواست بگه که تهش اون پسر بچه به خاطر بنزین موتور بدنش و لباساش سوخته و از بین رفته. تصادف رانندگی باعث این آتش سوزی شده. به جز عکس‌ها و فیلم‌ها، آناتولی کفشای قربانی‌ها رو هم یادگاری نگه می‌داشت. 2 جون 1964 آناتولی با یه پسر 15 ساله آشنا شد که اون پسر عضو باشگاه نبود. اون پسر بچه از خونه فرار کرده بود. اسم اون پسر بچه نیکولای دوبریشوف بود. طبق ادعای آناتولی اون بچه کاملا ناخواسته کشته شد. یعنی میخواست احیاش کنه ولی دیر شد و اون بچه متاسفانه از دنیا رفت. از اونجایی که این مورد اولین قتل آناتولی بود حسابی ترسید. برای همینم تمام آثار اون جسد رو از بین برد، ریختشون توی رودخونه. حتی عکس و فیلماش رو هم از بین برد. ولی حقیقتا کشتن اون پسر بچه واقعا واسهش محرک جنسی خیلی قوی بود. احساس میکرد که الان از این به بعد کشتن رو بیشتر از هر چیزی دوست داره و دوست داشت بازم تجربهش بکنه. اما با وجود اینکه هر چیزی از نیکولای موجود بود رو از بین برد، اما کفشاشو نگه داشت. می 1965 با دومین مقتولش الکسی کوالنکو آشنا شد که الکسی یکی از اعضای باشگاه بود. این بار الکسی کاملا عمدی کشته شد، هرچند که خب من میگم قبلی هم عمدی کشته شد، اما این بار
آناتولی کاملا میدونست که داره چیکار میکنه. والدین الکسی گزارش گم شدنش رو به پلیس دادن، اما پلیس خیلی جدی نگرفت. میگفت که پسرتون 15 سالشه. خودتون دارید میگید قبل از اینکه گم بشه از خونه فرار کرده. احتمالاً همچنان فراریه. از اونجایی که زندگی آناتولی الان کاملا دو بخش شده بود، میبایست حواسش رو خیلی جمع میکرد. یه نیمه زندگیش مربوط میشد به وجهه عمومیش، چیزی که بقیه از بیرون داشتن نگاه میکردن. یه معلم خیلی دلسوز، یه شوهر خیلی خوب. حتی با وجود اینکه لودمیلا از نظر جنسی اصلا با آناتولی ارتباطی نداشت، ولی حقیقتا مشکل دیگه بینشون نبود. یعنی آناتولی همسر خوبی بود، برای دوتا پسراش هم پدر خیلی خوبی بود. آناتولی باید حواسش رو خیلی جمع میکرد که یکی از این زندگی‌ها با اون یکی درگیر نشه. یعنی حتی وقتی که داشت اون اعمال وحشتناک رو انجام میداد، باز هم به این فکر میکرد نکنه لحظه‌ای که داره این کارا رو میکنه به زندگی اجتماعیش فکر بکنه و یه وقت پشیمون بشه از کارهایی که داره انجام میده. یعنی هر لحظه ممکن بود که مرز بین این دوتا زندگی جابجا بشه. که یه روانشناس هم اتفاقا درباره این مرزی که بهتون میگم یه چیزی گفته که بذارید از رو واسهتون بخونم چون خیلی زیاده. روانشناس میگه که قتل اون بچه‌ها واسه آناتولی مثل یه شغل به حساب میومد. بعد هر جور شده دو بخش زندگیشو از هم جدا نگه می‌داشت. وگرنه هر بخش ممکن بود به اون یکی غالب بشه. حالا یا آناتولی لو بره یا متوقف بشه. زمانی که مرز بین این دو بخش به هم نزدیک میشد، اون موقع بود که آناتولی احساس خطر میکرد. 8 سال بعد 14 نوامبر 1974 الکساندر نسمینیاف 15 ساله با آناتولی توی باشگاه آشنا میشه. الکساندر بعد از آشناییش با آناتولی ناپدید میشه. خود آناتولی توی پیدا کردن الکساندر به مردم کمک میکرد. توی این گروهای دست جمعی که دنبال الکساندر میگشتن همیشه فعالیت میکرد. میرفت با مردم مصاحبه میکرد. پوسترهای الکساندر رو پخش میکرد. میرفت با خانواده‌اش حرف میزد، دلداریشون میداد. حتی میرفت به تیم تجسس کمک میکرد تا بگردن الکساندر یا بقایاش رو پیدا بکنن. تمام این کارا به خاطر این بود که همیشه بدونه که پلیس چی تو دستش داره. همیشه حواسش رو جمع میکرد که یه وقت گروه تجسس سمت رودخونه نرن تا مبادا بقای جسد الکساندر رو پیدا بکنن. 2 سال بعد 11 می 1975 آندری پوگاسیان 11 ساله ناپدید میشه. آندری رو آخرین بار یکی از همسایه‌هاشون دیده بود. آندری به همسایه‌شون گفته بود که قراره به زودی توی یه فیلمی که قراره توی جنگل گرفته بشه بازی بکنه. خیلی هم واسه اون فیلم ذوق داشت. اما آندری به همسایه‌اش که گفته بود میخواد چیکار کنه اسمی از آناتولی نیاورده بود. یعنی نگفته بود که میخوام با استادم که توی باشگاه برم این فیلمو بازی بکنم. یه مدت بعد از اینکه آندری گم میشه، کوله پشتیش و بقیه وسایلش رو توی یه رودخونه پیدا میکنن. یعنی کنار یه رودخونه پیدا میکنن. از طرفی والدینش به پلیس گفته بودن که آندری قبل از ناپدید شدنش از ما خواسته بود واسهش یه مایو بخریم. از جایی که الانم وسایلش رو کنار رودخونه پیدا کرده بودن، پلیس این احتمال رو میداد که شاید آندری غرق شده باشه. ولی موقعی که همسایه گفت که آندری قبل از ناپدید شدنش چی بهشون گفته، فرضیه غرق شدن رد شد. الان به این فکر می‌کردن که برن بگردن ببینن آندری قرار بوده توی فیلم کی، کنار کی، کجا بازی بکنه. خانواده‌اش هم گفته بودن که اتفاقا چند وقت پیشا پسرشون توی یه فیلم پارتیزانی بازی کرده بوده. اسم آناتولی رو هم آوردن. پلیس رفت سراغ آناتولی، اما از اونجایی که آناتولی مرد سرشناسی بود، همه میشناختنش. از طرفی به خاطر اون شایعه‌ای که جلو خودش درست کرد، همه میدونستن که آناتولی یه دوربین داره و معمولا از همه چیز فیلم میگیره. جای خیلی شکی واسه پلیس نموند. نمیتونستن به شک بکنن چون هیچ مدرکی علیهش نداشتن. بعدم آناتولی گفت که آره آندری توی فیلم من بازی کرد، اما من اصلا اطلاع ندارم که چه اتفاقی میتونه واسش افتاده باشه. تو سال 1977 آناتولی معاون شورای شهر میشه. خودش شهردار مدال افتخار رو میندازه گردنش و بهش لقب برترین معلم اتحاد جماهیر شوروی رو میده. تو سال 1980 آناتولی با پنجمین قربانیش یعنی سرگئی فاتنیف 13 ساله آشنا میشه. سرگئی هم یکی از اعضای باشگاه بود. موقعی که داشت اون آزمایش رو روی سرگئی انجام میداد، انقدر که شهوتش بهش غالب شده بود که خیلی زیاده روی کرد. بدن سرگئی رو جلوی دوربین گذاشته بود توی پوزیشن‌های مختلف. بعد حتی موقعی که سرگئی از دنیا رفت و جسدش رو تیکه تیکه کرد، حتی بقایاش رو یه جور خاصی جلوی دوربین میچید، کفشاش رو یه جور خاصی جلوی دوربین میچید که اینا همه نشون میداد که آناتولی
عمیقاً داره از کارهایی که انجام میده لذت میبره. قربانی بعدی ویاچسلا خوویستیک 15 ساله بود که تو پاییز 1984 ناپدید شد. 23 جولای 1985 آخرین قربانیش یعنی سرگئی پاولوف رو به قتل رسوند که از بخت بد آناتولی، سرگئی قبل از اینکه از دنیا بره دقیقاً مثل آندری به همسایه‌شون گفته بود که میخواد بره توی یه فیلم پارتیزانی بازی بکنه. منتها اینو هم اضافه کرده بود که قراره با رهبر چرگید این کار انجام بده. و خب همه میدونستن که رهبر چرگید کسی نیست جز آناتولی اسلیفکو. پلیس به خانواده پاولوف هم گفتن که پسر شما فراریه، احتمالاً فرار کرده. ولی خانواده پاولوف مثل خانواده الکساندر نبودن که به این راحتی ها بیخیال شن. پدر و مادر پاولوف میرفتن با بچهای باشگاه صحبت میکردن. البته خب بچهای باشگاه خیلی جزئیات نمیدادن ولی همشون گفتن که آره یه سری فیلم ها هست که ما همشون توش نقش بازی کردیم، یه سری حلق‌آویز شدن نمادین بوده اما اتفاقی مثلا واسه کسی نیفتاده. همشون هم گفتن که ما این تمرینا رو انجام میدادیم به خاطر اینکه طبق گفته استاد هورمون رشدمون تحریک بشه، باعث کشش ستون فقراتمون بشه. همشون هم میگفتن که موقع انجام آزمایش تا حدودی بیهوش شدن، یعنی نیمه بیهوش بودن، ولی در واقع خب بچه‌ها خبر نداشتن که کاملا بیهوش بودن. ولی بعدش احیا شدن. اما موقعی هم که احیا شدن خیلیاشون حافظه‌شون رو انگار از دست داده بودن، یعنی حافظه‌شون نبود به اون لحظه، یعنی یادشون نبود که لحظه آزمایش دقیقاً چه اتفاقی افتاده. ولی پلیس اصلا به حرفای پدر و مادر پاولوف اهمیت نمیداد. بعد از ناپدید شدن پاولوف و تحقیقات پدر و مادرش، یه دادستان محلی به اسم تامارا لانگویوا درباره گم شدن پاولوف داشت تحقیق میکرد. تا اینکه رفت توی باشگاه میخواست شخصا با آناتولی صحبت کنه. آناتولی ظاهراً متوجه شده بود که همه بهش شک کردن، برای همینم جیم زده بود، رفته بود یکی از شهرهای اطراف. ولی خب اینجور نبود که تامارا الان بره بگه که آره بیافتید دنبال آناتولی. اتفاقا دید که فرصت خوبیه، حالا که خودش نیست میتونه بره توی باشگاه و با بچه‌ها صحبت کنه. چندین ساعت با بچه‌ها صحبت کرد. بچه‌ها اولش حرف نمیزدن، از جایی که خب تامارا دادستان بود، واسهشون شبیه یه آدمی بود که مثلا انگار پلیس اومده از اینا حرف بکشه. میترسیدن، حرف نمیزدن. ولی تامارا چندین ساعت باشون حرف زد، اعتمادشون رو جلب کرد، آرومشون کرد. بهشون گفت که میتونید به من اعتماد بکنید و بچه‌ها کم کم به تامارا اعتماد کردن و شروع کردن به صحبت. اونجا بود که تامارا متوجه شد که نه تنها بچه‌ها توی این آزمایش‌ها حلق‌آویز می‌شدن، بلکه الان خیلیاشون هم ناپدید شدن و خیلی وقته که هیچ خبری ازشون نیست. اکثر اون بچه‌ها هم اونایی که گم شده بودن به آشناهاشون گفته بودن قبل از اینکه ناپدید بشن که قرار توی یه سری فیلم خونگی بازی بکنن. از خود باشگاه هیچ چیز غیرقانونی پیدا نکردن، یعنی مثلا مواد مخدری، اسلحه‌ای، چیزی، هیچی. حتی باشگاه هیچ فعالیت غیرقانونی نداشت. ولی بچه‌ها حرفای جالبی زدن. بچه‌ها به تامارا گفتن که بعضیاشون بعد از اینکه به هوش اومدن حس خیلی عجیبی داشتن. نمیتونستن راه برن بعضیاشون زبونشون کبود شده بوده. آناتولی همشون رو میرسونده خونه چون نمیتونستن راه برن. بعضی از بچه‌ها والدینشون میدیدن که زبونشون کبود شده، بهشون میگفتن زبونت چی شده؟ اونا هم میگفتن که احتمالاً توی خواب یه حشره چیزی مثلا زبونمو گاز گرفته. بعضیاشون مشکل تنفسی پیدا کرده بودن بعد از احیا شدن، بعضیاشون هم گردن درد داشتن. ولی یه چیزی که خیلی عجیب بود، شاید تا الان هم واسهتون سوال شده باشه، اینکه آناتولی چجوری بچه‌ها رو حلق‌آویز می‌کرد و رد طناب روی گردنشون نمیموند. آناتولی قبل از اینکه آزمایش‌ها رو انجام بده یه حوله خیلی نرم دور گردن بچه میپیچید. واسه همینم موقعی که طناب و دور حوله مینداخت رد طناب روی گردن بچه‌ها نمیموند. بعد از اینکه کل باشگاه رو گشتن بالاخره یه اتاق مخفی پیدا کردن، یه چیزی شبیه یه تاریک خونه که ظاهرا آناتولی اونجا میرفته عکساشو ظاهر میکرده. تمام عکس‌ها، تمام فیلم‌ها، یه سری طناب، یه سری سیم به اضافه یک عالمه کفش رو توی اون تاریک خونه پیدا کردن. 28 دسامبر 1985 آناتولی دستگیر شد. دقیقاً روز تولد 47 سالگیش. موقعی که می‌خواستن بهش دستبند بزنن خیلی ناراحت شد. گفت شما میدونید دارید کیو دستگیر میکنید؟ من معاون شورای شهرم. من ازتون شکایت میکنم. بعد شروع کرد به تهدید کردن که من فلانجا پارتی دارم، فلانجا آشنا دارم. تهش هم گفت که بد میبینید. حسابتون رو میرسم. تا اینکه بالاخره مدارکی که پیدا کرده بودن و نشونش دادن. بهش گفتن که دیگه هیچ کاری نمیتونی بکنی. ما همه اینا رو علیهت داریم. آناتولی فقط نگاه میکرد. حرفی واسه گفتن نداشت. بعضی از کفش‌ها همونطور که توی این عکس دارید میبینید از وسط با اره نصف شده بودن.
یه چیزی که خیلی ترسناکه اینه که کفشا توی پای بچه‌ها بودن موقعی که آناتولی داشته با اره نصفشون میکرده. الان نوبت این بود که بازرسا بشینن و فیلم‌ها و عکس‌ها رو نگاه بکنن. یکی از بازرسا موقعی که داشت یکی از فیلم‌ها رو نگاه میکرد که آناتولی یکی از بچه‌ها رو حلق‌آویز کرده بود، انقدر عصبانی شد که همون لحظه اسلحه‌شو درآورد، می‌خواست به آناتولی شلیک کنه که جلوشو گرفتن. دفتر خاطرات آناتولی رو هم پیدا کردن که تمام جزئیات آزمایش‌ها رو مو به مو توش نوشته بود. حتی اینو هم اضافه کرده بود که انقدر از انجام این کار رو داره لذت میبره که حتی اگه بچه‌ای دم دستش نباشه یه روزی شاید این کار رو با عروسک‌ها انجام بده. از لودمیلا بازجویی کردن. بعد از بازجویی لودمیلا از ترسش بچه‌هاشو برداشت و رفت یه شهر دیگه و از پلیس درخواست مصونیت کرد. واسه بچه‌هاش خیلی میترسید. به این فکر میکرد از اونجایی که آناتولی پسر بچه‌ها رو به قتل رسونده و این کار رو با کلی بچه انجام داده، خب احتمالش خیلی زیاده که خانواده‌های اونا واسه انتقام همین بلاها رو سر بچه‌هاشون بیارن. آناتولی توی زندان واسه لودمیلا نامه نوشت، ازش عذرخواهی کرد و بهش گفت که مواظب بچه‌هامون باش. دوبارم سعی کرد که خودکشی کنه ولی خب نجاتش دادن. ولی شهردار، همون شهرداری که بهش لقب بهترین معلم اتحاد جماهیر شوروی رو داده بود، انقدر احساس گناه میکرد با وجود اینکه به نظر من بیچاره گناهی نکرده بوده، نمیدونسته که خب داره چیکار میکنه. از احساس گناهی که داشت نتونست تحمل کنه و متاسفانه خودکشی کرد و از دنیا رفت. آناتولی اوایل سکوت میکرد ولی کم کم اعتراف کرد. گفتش که حقیقتا قصدش کشتن اون بچه‌ها نبوده. اولش فقط میخواسته خب همون غرایز جنسیش و فانتزیای جنسیش رو روی اون بچه‌ها پیاده بکنه. اولین بچه که اونجوری کشته میشه اونم به قول خودش میگه غیر عمدی بوده. من چون دیر احیاش کردم اون بچه از دنیا رفت. دیگه ظاهراً پیش اومده و 6 تا دیگه هم از دستش در رفتن. میگفت من امید داشتم که با این عکس‌ها و این فیلم‌ها و این کفشایی که یادگاری برمی داشتم بتونم حال خودم رو خوب بکنم، ولی خب ظاهراً اینا واسش کافی نبوده. فوریه 1986 آناتولی همراه با یه سری افسر پلیس رفت و جای تمام اجساد در واقع بقایا رو لو داد. Хочу сказать, что где-то здесь близко, вот на этом месте или чуть дальше, мы встретились с Сергеем последний раз. Он бедняга ждал меня здесь. که اکثرشون رو توی رودخونه انداخته بود. بیشتر بقایا رو تونستن پیدا کنن ولی بقایای مقتول اول رو نتونستن پیدا کنن چون یه چیزی هولوش 20 سال گذشته بود. موفق نشدن هیچی ازش پیدا کنن. از طرفی خب حتی فیلم و عکساش رو هم از ترسش از بین برده بود دیگه. تنها چیزی که از اون بچه باقی مونده بود فقط کفشاش بود. آناتولی به 7 فقره قتل، 7 فقره سوء استفاده جنسی و 7 فقره عمل این چیزی که الان زیر میبینید که به معنی برقراری ارتباط جنسی با جسده متهم شد. خانواده های قربانی ها واسه شناسایی بچه هاشون میبایست عکس و فیلم ها رو نگاه میکردن. یعنی بقایا اونقدری نبود که بتونن با کمک اونا بچه‌شون رو شناسایی کنن. تصورشو بکنید مجبور بودن تمام این صحنه ها رو نگاه بکنن. از اونجایی که همه میدونستن ممکنه حالشون بد بشه، یه سری آمبولانس رو آماده گذاشته بودن در ایستگاه پلیس. همین اتفاق هم افتاد. اکثر والدین بعد از دیدن فیلم و عکس‌ها از هوش رفتن و منتقلشون کردن بیمارستان. جون 1986 دادگاه محکومیت آناتولی برگزار شد. آناتولی دیگه هیچ شباهتی به اون معلم پرشر و شور سابق نداشت. همون کسی که بچه‌ها با یه عشقی پا به پاش توی کوه‌ها و جنگل‌ها راه می‌رفتن. والدینی که به بودنش افتخار می‌کردن، خوشحال بودن که یه نفر هست که بچه‌هاشون رو راهنمایی می‌کنه. به جای اینکه بچه‌هاشون سمت خلاف برن، سرشون با پیاده روی و فعالیت‌های مفید و ورزشی و اینجور چیزا گرم شده. اصلا روحشون هم خبر نداشت که این معلم پرشر و شور داره با بچه‌هاشون چیکار میکنه. این عکسی که میبینید آخرین عکسیه که از آناتولی گرفتن. به نظر من زمین تا آسمون با چیزی که قبلا بوده فرق داشته. طبق گفته خودش احساس گناه میکنه. همیشه هم میگفت که من اون بچه‌ها رو با تمام وجودم دوستشون داشتم. فقط به خاطر اون بیماری که داشتم مجبور بودم که این کارا رو انجام بدم. قصدم آسیب رسوندن به اون بچه‌ها نبود. واسه هر 7 تا قتل اظهار بیگناهی کرد. البته میگفت که خب قتلا انجام شده اما قتلا غیر عمد بودن. من عمدی اونا رو نکشتم، ولی خب کسی حرفاشو باور نکرد. در آخر آناتولی به اعدام محکوم شد. اعتراض کرد اما خب درخواست اعتراضش رد شد.
چند وقت بعد باهاش یه مصاحبه انجام دادن. می‌خواستن دیدگاهش رو درباره قاتلای سریالی و اتفاقات مشابه کارهایی که خودش کرده بود بدونن. جالبه که آناتولی توی مصاحبه‌هاش تقریبا میشه گفت کمک خیلی زیادی کرد. یعنی حرفای خیلی جالبی زد. مثلا یکی از حرفای جالبش این بود که به نظرم بهتره که مثلا سیستم آموزشی قوی‌تر بشه. توی مدارس راحت‌تر درباره گرایش‌های جنسی صحبت بشه که اگر یه بچه‌ای احساس بکنه که انحراف جنسی داره هرچی سریعتر بره و کمک بگیره. حتی گفت که اگه خود من میدونستم که این چیزی که دوست دارم یه جور انحراف جنسیه و چیز سالمی نیست شاید زودتر خودم رو درمان میکردم. مرتبم توی مصاحبهش میگفت که من خیلی سعی کردم این فانتزیا و این امیال جنسیمو سرکوب کنم طی سالیان سال، ولی بالاخره تسلیمشون شدم. بعد از اینکه مصاحبه تموم شد چند ساعت بعد، دقیقا همون روز 16 سپتامبر 1989، آناتولی رو به یه اتاق عایق صدا بردنش. اونجا نشوندنش و یه نفر از پشت سر به سرش شلیک کرد و آناتولی بالاخره اعدام شد. خیلی هم میگن آناتولی به این دلیل بچه‌های زیر سن قانونی رو انتخاب میکرده، یعنی بچه‌های بین 11 تا 17، و هم این که بچه‌های کوتاه که دقیقاً صحنه تصادف رو بازسازی کنه. یعنی دقیقاً بچه‌هایی رو پیدا می‌کرده که شبیه همون پسر بچه‌ای باشن که زیر موتور مونده. اما خیلی‌ها هم میگن که به خاطر این بچه‌های این شکلی رو انتخاب می‌کرده که اولا سنشون کم باشه، نتونن باهاش مقابله بکنن، دوما قدشون کوتاه باشه که یه بهونه‌ای داشته باشه که یعنی میخواد واسه رشد قدشون بهشون کمک بکنه. یعنی به فرض مثال اگه یه بچه‌ای قدش به اندازه کافی بلند باشه که خب نمیتونسته بره بهش بگه بیا این آزمایش رو انجام بدیم واسه تحریک هورمون رشدت که قدت بلند بشه. ولی حالا اینکه دلیلش واقعا کدوم بوده شاید هم هر دوش بوده. من تا حالا درباره آناتولی اسلیفکو هیچی نشنیده بودم. یه بار عکس کفشا رو اتفاقی دیدم، یادم نمیاد دقیقاً کجا. اصلا عکسش خیلی به نظرم ترسناکه. یعنی حتی اگه ندونی داستانش چیه، عکسش خیلی عجیبه، حتی اگه ساختگی باشه. دیگه موقعی که رفتم بدونم داستان اون کفشا چیه، چرا اون کفشا مثلا اونایی که با اره نصف شدن، اونایی که دیگه خیلی به نظرم ترسناکن، اونجا بود که با آناتولی آشنا شدم. به نظرم یکی از ترسناکترین پرونده هایی بود که تا حالا توی کانال گذاشتم. اصلا کلا همونطور که قبل‌تر گفتم پرونده های ژاپنی و پرونده های روسی به نظرم بدترین پرونده ها. نمیدونم، شاید به خاطر تأثیرات جنگ جهانی دومه. واقعا نمیدونم، اصلا نمیخوام دلیل بیارم، ولی حالا اسمشونه که واقعا تو ذهنم نمیمونه. این روسا اسمشون خیلی عجیب غریبه. ولی مثلا تو ویکی‌پدیا که سرچ کنید همین آناتولی اسلیفکو رو مثلا، زیرش یه چند تا قاتل سریالی دیگه رو بهتون پیشنهاد میده. اگه برید اونا رو هم نگاه بکنید، اکثرشون شاید بتونم بگم 70% از سرگذشتشون که میری از اول شروع میکنی توی بحبوحه جنگ جهانی دوم بودن. اکثرشون آوارگی کشیدن، شاهد قتل بعضی از بچه‌ها به دست آلمان‌ها بودن. نمیدونم، شاید واقعا اینا همچین اتفاقایی با ذهن آدم خیلی بازی بکنه. تا تجربهش نکنیم شاید نتونیم درکش بکنیم. به هر حال مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ. شبتون بخیر.